به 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 بنازم. ببین داش مسعود با چی اومده. این داش مسعود با چی اومده. سلام رفقا، حالتون چطوره؟ داش مسعود هستم و خوش اومدیم این ویدیو. این گیم پلی بچه اومدیم بهتره کنیم براتون. بچه ها نگاه کنین، یه چیزی بهتون بگم. آدم نباید خیلی روی مثلا اون اتچمنت یا اون گان یا اون چیزایی که خودش میدونه همیشه تمرکز کنه. خب امروز اومدیم بچه با اتچمنت انمی. داداشم انمی. بچه بعضی وقتا مثلا تو بازی میبینم یه پلیر خیلی بد خوردم، گانش خیلی یا خیلی مثلا میبینم یارو داره بد دمیج میکنه، میرم گانشو بر میدارم. حالا اونایی که خیلی وارد باشن تو اتشمنت چیدن و اینا متوجه میشن که اون طرف چه اتشهایی چیده روی اون گانی که داره. خب و من اون اتشمنت ها رو میبینم و داداشم میزنیم تو گوش اتشمنت انمی. بچه امروز اومدیم با یه دونه اتشمنت 117 انمی. مواه اینو از تو بتل رویال توی آلکا بر نداشتم، از تو بتل رویال برداشتم. بچه این گیم پلی خیلی سطحه، آخرش تک میمونم به کلی اسکواد. گیم پلی با کاستوم آلکا با خودتونه و میمونم با کلی اسکواد و داداشم باید بازی رو در بیاریم. و چی میتونه بازی رو در بیاره؟ یه رایفلی که سریع انمی ها رو بندازه، یه رایفلی که تمیز انمی ها رو بندازه و داداشم آره بده لاوی. خب بچه ها یه اتشمنت 117 براتون دارم. یه تغییرات ریزی میخوام بهتون بگم انجام بدین که یه مقداری شاید از لگتون کم کنه و یه مقداری دقت تیرتون رو ببره بالا. بچه ها من یه سری تغییرات توی بازیم دادم، توی گرافیک و تنظیمات گرافیکی و بیسیک بازیم که نگاه کنید بچه ها. بعضی دیدین چجوری بازی میکنن نمیدونم اون ور دنیا چقدر دمیج من داد. بچه ها اونیه که پشت اون چیز هست با اودن داشت اینجوری میزد. بعد ببین حالا من یه فایت ریز باید باش بدم، آرمورم ندارم، نمیدونم چی کار کنم. بچه تغییر دومی که دادم اینه. بچه FOVیمو یه مقداری دست زدم و تغییر دادم که براتون اون درصدی که الان دقیقا نمیدونم FOVیمو روی چند گذاشتم، ولی اون تنظیماتی که دقیقا تغییرش دادم و براتون داخل ویدیو میذارم که شما هم دقیقا FOVیتون رو مثل من کنید. بچه یه توضیحی بهتون بدم. FOV اون دیدی میدون دیدیه که شما دارین، ترد پرسن داره و فرست پرسن، یعنی توی حالتی که ایم کردی و توی حالتی که همینطوری کاراکترتو داری میبینی تی پی پی میشه. خب هر چقدر این حالت بچه داداشم فرار رو برقرار میکنیم و میپیچیم به بازی. هر چقدر این TPP و FPP که شما FOV که شما انتخاب میکنین کمتر باشه، فشار کمتری به دیوایستون میاد و لگ نمیشین. ولی خب میدون دیدتون کم میشه دیگه، انمی ها رو کمتر میتونید ببینید، مثلا چپ و راستتون یه مقداری کمتر، زاویه دیدتون کوچیک‌تر میشه. بچه KN44 خیلی گان حقیه. اونایی که حالا نمیدونم میخوان یه خورده شاید هزینه کنن اون لژندشو بزنن خیلی حق. البته گان رو زمینش هم اوکی. در راجع با اتچمنت 117 بهتون بگم بچه ها، 117 گان خیلی حقیه. خب آیرون سایدش به نسبت گانای دیگه خیلی خوبه و تنها گانیه که متیک و لژند و همش با معمولیش برابره. یعنی واقعا معمولیش اپیکش با لژند و متیکش هیچ تفاوتی نداره، به جز کیل افکت و صدایی که گانش که تغییر داره هیچ تفاوتی نداره. پس بچه اتچمنتی که دارم بهتون میدم تازشم، اتچمنتی که دارم بهتون میدم بچه اون شخصی که این اتچمنت رو چیده بود به جای خشاب روش ردات گذاشته بود. حالا شما میتونین این کارو بکنین، ولی من بهتون میگم آیرون ساید 117 خیلی آیرون ساید خوبیه. نظر شخصی من اینه که این کار رو انجام ندین. 117 گان حقیه بچه این سیزن. خدا کنه سیزن بعدی عوضش یعنی بالا پایینش نکنن. به نظر من بهترین گانه واقعا. 117 بهترین گانه، هیچ جوره نمیشه رو دستش گان دیگه یا بخوام بهتون بگم داداشم. بچه بعضی هم هستن تو بازی نگاه کنید مثلا از اون ور دنیا نگاه کن، اون ور دنیا پشت اون چیزا داره منو دمیج میشه. قطعا میدونه که منو نمیتونه ناک کنه، قطعا میدونه، ولی خب میگه حالا یه دوتا آرمور هم ازش بزنیم شاید توی فایتی به فنا رفت. داداشم اینجوری هست. آره بچه FOVیمو تغییر دادم که میخوام FOV من براتون بذارم، تو کنم عکسش همینجا براتون میذارم. داداشم این بریم که بچه اتشمنت رو بکشیم از دراپ و داداشم بیا اینجا یه سامورایی جمونگ بازی بکنیم. داداشم بیا اینجا جمونگیم ما. آره دیگه بله یه نایف
گودرتی با ریسک بالا، چون خودم هم اشپی بودم، ولی خب نایف تو نایف شد دیگه، داداشم زدیم 50-50 بود. کجا در میری؟ گان کشیده بدو داره فرار میکنه. بله منم بودم هم کارو میکردم. بریم 117 رو بکشیم بچه ها. همونطوری که بهتون گفتم این 117 رو من از توی باکس یه انمی برداشته بودم و نگاه کنیم بچه، یه مشکلی که دارم این برداشتن گان و ایردراپ و اینا رو کوچیک کردم و خیلی وقتا که میرم سر ایردراپ واسه مرگم میشه. میدونین چرا؟ چون که میخوام گان بکشم یه مقداری اون چیزاش کوچیک شده، دکمه و اینا باید بزنم روش اصلا گم میشه، بعضی وقتا دستم یه جای دیگه ای میخوره، باید عادت کنم به این و امیدوارم تا موقعی که عادت میکنم جای بدی به کشتنمون نده حداقل که به فنا بریم. و اینجوری بهتون بگم که آره دیگه. خب یه دون 117 کشیدیم بچه ها. نگاه کنین، تعریف علکی نمی کنم، اتچمنت هم اتچمنت خودم نیست، انمی بوده، نمیخوام تعریف علکی کنم، لیزر. خب ازش رو براتون میذارم استفاده کنین، کلا لذت این دیگه. داش مسعود دعا کنین. میگم که بچه خدایی حالا از همه اینا بخوایم بگذریم، توی بازی خیلی دیوایس تاثیر داره، خیلی پینگ تاثیر داره. یعنی یه درصد مثلا شاید 30% اتچمنت و اینا تاثیر داشته باشه، ولی همون 30% هم کلی به بازیتون کمک، یعنی به بازی آدم کمک. بعد اینی که بدونی یه اتچمنت خوبی داری، خب دلت گرمه تا اینکه مثلا یه چیزی خودت بچینی یا یه کسی که بلد نیست یه اتچمنتی بده بهتون. میدونین چی دارم بهتون میگم؟ من خودم این گان رو تست کردم، دیدم خیلی اوکی. حالا اونایی هم که متیک و اینا دارن که دیگه دارن میبینن چه جوری داره رنده میکنه واقعا. داداشم تو چمنا کمپی ببینم چه وضع بازی کردن خدا. آره دیگه بچه ها، حتما یک بارم که شده بچه ها این اتش رو تست کنین و نظرتون رو تو کامنت ها بگین. بچه ها لایک ویدیو فراموش نشه، چه من چه یوتیوبر دیگه ویدیوهاشون رو ببین حتما ویدیوهاشون رو لایک کنین. همونطوری که میدونین یوتیوب داره خیلی کم لطفی میکنه به یوتیوبر ایرانی و لایک هامونو میپرونه دیگه. خلاصه داداشم بچه اینجا چقدر چسبیدم به یارا، یکم برم اونور. این چه وضعشه؟ داش مسعود اصلا بچه خیلی بدم میاد. میدونین چرا؟ چون مثلا وقتی که من با یاران بازی میکنم اگر کار ندارم، کلا خودم دوست ندارم، دوست دارم سولو بازی کنم. خب و وقتی مثلا کنار یاران میشینم، بعد اگر شما یا هر کسی ببینه اونم ترای میکنه، حالا نه شما، هر اسکواد دیگه. البته من خودم کلا مخالف این کارم یعنی با اسکوادت بازی کنی و اینا. تو آلکا مخصوصا من خیلی مخالفم، یعنی کاستومای خارجی و اینا میرم اصلا مسخرم بعضی وقتا اصلا اعصابم خورد میشه. این هر اسکوادی توی یه دونه خونه گرفته، خط گرفتن و کمپ کردن و اینا. آره دیگه خلاصه باعث میشه که اسکوادای دیگه هم فشاری بشن و بچسبن به هم. خودم کاملا مخالف این قضیه ام، یعنی اصلا خوشم نمیاد کنار یاران بازی کنم. بعد بعضی وقتا این که مثلا کنارت راه میرن یا صدای تیر و اینا باعث میشه حواست بیشتر پرت بشه، فکر کنی انمی ان، بعد حواست پرت بشه از فایتو به کشتنت بدن. خلاصه بچه‌ها نگاه کنید الان تک میمونم، اون یکی یارم هم میزنن و ببین بازی رو چجوری دیگه جمع میکنه دیگه. داش مسعود باید یه مغز فکر رو یه مغز بازی و اینا بزنه. نگاه کن خدایی بچه لیزر میکنه، خدایی لیزر میکنه. نگاه کن این آیپد و اینا هم نیستن، موبایل هم دیگه. این که رو موبایل حالا درست سنس هم یکم پایین بچه، اگه سنس هم ندارین ویدیوشو فکر کنم یه 2 ویدیو قبلتر گذاشتم توی دیسکریپشنش، برین سنس رو بردارین و سنس موبایل رو بچینین. حالا خودتون یه مقداری بالا پایینش کنین که میگم که سنس هر کسی برای شخص دیگه فرق داره. اینجوری نیست که شما قطعا 100% بتونین. چه اتچمنت مسخره ای بود واقعا. 3 شات اون فاصله به نظر من باید میمرد طرف، قطعا باید ناک میشد به نظرم. خلاصه بچه ها اینجوری هست. نگاه کنین اتش که بهتون دادم خدایی دارم بهتون میگم حتما برین تستش کنین، بعدا بیاین تو کامنت ها نظرتون رو در رابطه با اتچمنت بهم بگین. یه ویدیو در رابطه با موومنت بوده، بعد قولی نمی کنم، میخوام یه جوری خوب ویدیوشو اوکی کنم که آموزشی باشه، کامل متوجهش بشین. موومنتاش خیلی ساده است، میخوام توضیحات ساده‌ای بهتون بدم. و یه ویدیو هم در رابطه با اینترنت شاید براتون بزنم برای اونایی که مشکل اینترنت دارن. خلاصه داش مسعود در کنارتونه، سعی میکنم گیم پلی‌های قدرتمندی مثل این براتون بذارم. خب چند نفر دیگه موندن؟ 5 نفر دیگه موندن. داداشم یه نفرم بچه اون جلوه، نگاش کنین
نش کنین اومد این طرف داداشم بچه رنده میکنه. بعد یه چیزی که بهتون بگم بچه 117 خیلی ایم اسیسته، یه ایم اسیست تمیز ریز خوبی داره. خب یعنی رو انمی یه مقداری لاک میشه. بعد افووی تون هم هر چقدر پایین تر بیارین گاناتون بیشتر لاک میشه رو انمی ها. ولی خب دیگه خیلی بیارین پایین دیگه انمی ها رو نمیبینین از چپ و راستتون، حواستون به اینم باشه. افووی هم براتون میذارم بچه ها، هم شد افووی هم اتچمنت دیگه. خلاصه خیلی عشقین بچه ها، دمتون گرم اونایی که تا اینجای ویدیو نگاه کردن و ویدیوی داش مسعود لایک کردن، خدای دمتون گرم، خیلی عشقین. اگه میخواین کاستومای داش مسعود حتما شرکت کنین و لینک چنل تلگرام اون داخل دیسکریپشن و کامنت ها پین کردیم. خیلی عشقین، تا ویدیو دیگه بوس با. اینم این تعداد کیل تقدیم به شما، 30 تا کیله. آره داداشم، خداحافظ.